داخل استدیوی ماهور یه گوشی داریم که قیمتش امروز حدوداً زیر 15 تومنه، ایشون عرض میکنم، ولی خب میگن که ارزش خرید بالایی داره. لایکو بکوب تا با هم دیگه بریم بررسی کنیم ببینیم اینجوری که میگن هست یا نه. سلام مخاطبای خوب ماهور، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم سراغ اصل مطلب. توی این وضعیت اقتصادی خیلی‌ها شاید نخوان و شاید نتونن که خیلی بخوان هزینه گوشی بدن، قیمت بالایی بابتش بپردازن. میگن که این گوشی ردمی A5 قراره که با قیمت حدودی زیر 15 تومن یه گوشی کامل باشه تا نیازتون رو برطرف بکنه. تا آخر ویدیو همراه هم باشیم ببینیم اینجوری که میگن هست یا نه. بریم با هم دیگه اول از همه ظاهر گوشی رو بررسی کنیم. توی این رنج قیمتی چیزی که هم من میدونم، هم شما میدونین، هم هممون میدونیم اینه که توی این رنج قیمتی نباید انتظار زیادی داشته باشید مثل گوشی‌های گرون قیمت. بدنش پلاستیکیه، 193 گرم هم هست، یه خورده سنگینه، یه کوچولو، ولی راجب طراحی ظاهری و حالا اون چیزی که نشون میدن بخوام بگم، نظر خود من رو بخوام بدونم چیز باحالیه، قشنگه، نه اندازه گوشی‌های چند صد میلیونی و پرچمدار و فلان، ولی به عنوان چیزی توی این رنج قیمتی خدا وکیلی خوب کار کرده، مخصوصا قسمت دوربیناش که اومده یه فریم طلایی هم زده و اینا. حالا ادیتور محترم لطف کن حتما عکسشو بذار، قشنگه، من میگم قشنگه، شما قبول بکنید. و نکته بعدی اینه که حسگر اثر انگشتش روی دکمه پاورش قرار گرفته. یه نکته مثبت هم داره، برای بعضیا نکته مثبت محسوب میشه، یه پوان مثبت، اونم اینه که جک هدفون کنار درگاه شارژش هستش. یه چیز دیگه هم میخواستم بگم، راجع به گواهی‌های محافظتیش میخوام بهتون بگم. IP53 داره. IP53 برای مقاومت در برابر آب و گرد و غباره که فکر نکنم میدونید نهایت چند قطره آب بپاشه روش بتونه مقاومت بکنه. میریم سراغ صفحه نمایش گوشی، جایی که اختلاف نظر زیاده. حالا چراشو الان بهتون میگم. این گوشی پنل IPS LCD با رزولوشن 720 در 1640 داره. تراکم پیکسلیش هم 260. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که این گوشی و صفحه نمایشش مجهز به قابلیت آداپتیو دیسپلی. حالا یعنی چی؟ این قابلیت باعث میشه که بنابر اون موقعیت‌های مختلفی گوشی توش قرار میگیره، نرخ نوسازیش بین 60 تا 120 هرتز جابجا بشه. ببین خیلی خفنه همچین چیزی. یعنی چی؟ ببین صفحه نمایش 120 هرتزی چیزیه که حتی تو خیلی از گوشی‌های پرچمدار ما نمی‌بینیم. برای این قیمت خیلی چیز باحالیه، ولی یه نکته‌ای وجود داره که توی قسمت سخت افزاری هم بهش اشاره می‌کنیم. این چیزی که این قابلیتی که بهتون گفتم فقط در این منوها و برنامه‌ها و جابجایی بینشونه، وگرنه سخت افزار گوشی قابلیت اجرای این چیزو مثلا بازی رو نمیتونه با نرخ نوسازی 120 هرتزی اجرا کنه، فقط برای برنامه‌ها و منوهاست. ولی خب با تمام این چیزایی که گفتم توی این رنج قیمتی چیز خوبیه، ولی با تمام این چیزایی که گفتم یکی از بهترین صفحه نمایش‌ها رو توی این رنج قیمتی داره. بریم سراغ دوربین گوشی. چینش دوربینش اینطوریه که یه دونه لنز 32 مگاپیکسلی داره، یه دونه هم لنز کمکی برای تشخیص عمق داره. از کیفیت عکس اگر بخوام بهتون بگم، میگم اینجوریه که کیفیت نسبتا خوبی دارن، جزئیات رو نسبتا خوب ثبت میکنه و به خاطر اون تشخیص عمقی که بهتون گفتم رنگا به واقعیت نزدیکن و این داستانا. ولی نکته‌ای که وجود داره من دارم الان بهتون میگم. ببینید این عکسایی که با این گوشی میگیرید برای ثبت خاطرات روزمره و چیزیه که کار را بنداز باشه، به درد عکاسی حرفه‌ای و هنری و تولید محتوا اینا نمیخوره. جدای از اینا به خاطر پردازنده یونیساکی که داره، بخش بعدی بهتون میگم، پردازش عکس‌ها در حد پردازنده های مدیاتک و کوالکام و اینا نیستش. راجع به عکاسی توی شبم که اصلا سراغش نرینم، تو روز عکساتون رو بندازیم به نظرم. و اما فیلم برداری این گوشی چه با دوربین سلفی چه با دوربین پشتش نهایت 1080 30 فریمه که تازه لرزشگیر اپتیکال هم نداره. همه اینا باعث میشه که در کنار هم دیگه نمره خوبی نگیره دوربین فیلم برداریش. سلفیش هم که یه لنز 8 مگاپیکسلی داره، همونطور که مشخصه عکسای خوبی نمیگیره. در کل تمرکز این گوشی روی دوربینش نبوده و خب حقم بدیم به شیائومی برای نگه داشتن قیمت توی این بازه. به نظرم حق داشته که روی A5 و دوربینش خیلی مانور نده تا توی این رنج قیمتی باقی بمونه. در کل با این قیمت اوکیه. سخت افزار تراش این گوشی یونیساک T7250 که میگن قلب تپنده این گوشی. حالا اینکه هست یا نه رو جلوتر با هم دیگه میبینیم که هست یا نه.
شیائومی این گوشی رو با نسخه‌های مختلفی به بازار عرضه کرده، مثلا رم 3 با حافظه 64 یا مثلا رم 6 با حافظه 128 گیگ. عمل کرده این گوشی توی استفاده معمولی و روزانه‌تون اوکیه، بدون لگ و باگ تقریبا اجرا میشه. ولی اگر بخواید استفادهتون یه ذره سنگین‌تر باشه، مثلا چند تا برنامه رو همزمان باز بکنید، تونتون می‌خواید باهاش کار بکنید، ممکنه کندی، لگ یا باگ ببینید، یا حتی بسته شدن اون پنجره و برنامه‌ای که داخلش قرار دارین، یهو مثلا برنامه بیخودی بسته بشه. این یه نکته. اما راجع به بازی کردن باهاش باید بهتون بگم که توی برنامه‌ها و بازی‌های سبک مثلا مثل کندی کراش و اینا قابل قبوله، خوب اجراشون میکنه. ولی توی بازی‌های یه ذره سنگین‌تر مثلا مثل کال آف دیوتی موبایل و اینجور چیزا، حتی توی تنظیمات گرافیکی خیلی پایین و محدودش لگ و باگ می‌بینیم، بعد از یه تایمی هم گوشی داغ میکنه. ولی همه این چیزایی که گفتم بذارید کنار، قیمتش هم بذارید یه طرف. توی این رنج قیمتی چیز تقریبا مناسبیه. حتی توی تستای گیک بنچ هم توی این رنج قیمتی خودش نمرات قابل قبولی رو گرفته. پس ما هم خیلی بهش سخت نمیگیریم. توی قسمت باتری دیگه هممون عادت کردیم که شیائومی باتریای خفن رو میکنه. توی این گوشی هم دقیقاً همینه. یه باتری 5200 میلی آمپر ساعتی داره که قولیه برای خودش. شاید بشه گفت یکی از نقاط قوت خیلی بزرگش نسبت به رقباش باشه که بذارید خیالتون رو راحت کنم. حتی توی استفاده نسبتاً سنگینتون یه روز بهتون شارژ میده و اگر استفادهتون کم یا معمولی باشه توی روز دوم هم چند ساعتی قشنگ خیالتون از بابت شارژش راحته. خلاصه که خیلی باحاله. اما یه نکته داره، اونم توی شارژ شدنشه. یعنی چی؟ یعنی آداپتور 15 واتی داره که داخل خود جعبشه، ولی خب این تایم شارژ شدنش یکم طولانیه. یعنی چی؟ یعنی مثلا حدود نیم ساعت اگر بزنیدش به شارژ، شاید فقط حدود 23% براتون پرش بکنه و فول شارژش هم 2 ساعت و نیم زمان میبره. و خب اینجاست که دیگه انتخاب با توه. این شارژ شدن طولانی رو به جون بخری برای استفاده بعدش، یا نه رو مخ تو اصلا به دردت نمیخوره، وقتشو نداری اینقدر بزنی به گوشی، بزنی به شارژ گوشی یه اسپیکر داره که ما انتظار زیادی ازش نداریم، به خاطر اینکه کیفیت خیلی بالایی نداره. حتی بلندی صداش و بیسش هم اونقدر زیاد نیست، حتی بیس نداره. ولی خب نکته که وجود داره برای صدای زنگ و دیدن ریلز این اینستاگرام و اینا کار را بندازه. گوشی ردمی A5 با هایپر او اس و اندروید 15 نسخه گو به بازار عرضه میشه. حالا این نسخه گو چی هست؟ گوگل برای گوشیایی که ضعیف‌تر هستن یه نسخه بهینه از اندروید رو قرار داده که بهش گو ادیشن میگن. حالا این یه سری مزایا داره، یه سری معایب داره. بهترین ویژگیش هم اینه که با حذف انیمیشن‌های اضافی توان پردازشی گوشی رو میبره بالا و باعث میشه که هم روون‌تر باشه، همین چرخیدن بین منوها و کار کردن باشه اینا اوکی بشه. ولی خب معایبی که داره اینه که مثلا باعث میشه خیلی از قابلیت‌های اندروید و اون قابلیت‌های شخصی سازی خیلی خفن شیائومی دیگه روی این گوشی نباشه. ولی خب اگر نظر شخصی خود منو بپرسین، به نظرم من اگر بودم ترجیح میدادم گوشیم روون و خوب کار بکنه تا اینکه بتونم مثلا قابلیت شخصی سازی روش داشته باشم. پس به نظرم قرار دادن این قابلیت روی این گوشی با این رنج قیمتی خیلی منطقی بوده. میرسیم سراغ جنبندی نهایی، اما قبل از اون اگر این ویدیو برات مفید بود حتما لایکو بزن. آره. و حتما برام کامنت بذار، چون باعث میشه که دلگرمی خیلی خوبی بهمون بدی. اما برگردیم سراغ گوشی. این گوشی توی این رنج قیمتی داره بهتون یه صفحه نمایش 120 هرتزی آداپتیو میده. دوربینش برای استفاده روزمره خوبه، کار را بندازه. فیلم برداری ضعیفی داره، اگر اهل بازی‌های سنگین نباشین سخت افزار اوکی داره و از همه مهمتر یه باتری غول پیکر داره که شارژ دهیش فوق‌العاده است. بازم بستگی به تصمیم و نظر خودتون داره. حالا تو بهم بگو توی این رنج قیمتی گوشی رو میشناسی که بتونه رقیب ردمی A5 بشه؟